سازمان خدماتی دریک پرینس تقدیم می کند. موضوع این جلسه و جلسه آینده ما در مورد اصول آزادسازی است و به عبارتی دیگر این دروس را میتونیم اینطوری بنامیم: تمامی آنچه که شما میخواستید درباره روح‌های شریر بدانید اما از پرسیدن آن میترسیدید. در این دو جلسه میخواهم به کاری غیر ممکن دست بزنم، یعنی در دو ساعت تمامی جنبه‌های اصلی این خدمت را توضیح بدم، البته نه با جزئیات بلکه به طور خلاصه. بهتره که جلسه رو با بررسی جنبه‌ای از خدمات عیسی آغاز کنیم. میخوام به مرقس باب 1 برویم. بارها این را گفتم، تا آنجایی که به من مربوط است به هیچ وجه نمیخوام خدمات ما ارتقای خدمات عیسی به نظر آید. به نظر من برخی از افراد فکر میکنند که امروزه میتوانند کاری بهتر از زمان عیسی و خود عیسی انجام دهند، اما دیدگاه من این نیست. زمانی که عیسی خدمات خود را آغاز نمود، آنچه بیش از همه باعث شوکه شدن مردم میگشت روش برخورد او با ارواح شریر بود. شایان ذکر است که اخراج ارواح تنها معجزه عیسی بود که هرگز در عهد عتیق دیده و ثبت نشده است. تقریبا تمام معجزه های دیگر وی از قبیل شفا، تدارک غذا، کنترل طبیعت در عهد عتیق وجود دارند، اما در عهد عتیق هیچ واقعی مبنی بر اخراج ارواح شریر ثبت نشده است و افرادی که شاهد چنین واقعی بودند فوراً جذب آن شده و این وقایع باعث هیجان آنها میشد. این اولین روایتی است که در کنیسه‌ای در کفرناحوم ثبت شده است. در باب اول مرقس آیه 23 چنین آمده است: در آن هنگام در کنیسه آنها مردی بود که روح پلید داشت، او فریاد برمی آورد. در زبان یونانی میگوید یک روح ناپاک که نمیتوان آن را عیناً در زبان فارسی و انگلیسی ترجمه کرد. فکر میکنم بهترین ترجمه معاصر آن چنین خواهد بود: تحت تأثیر یک روح ناپاک. سه عبارت هستند که کم و بیش به جای یکدیگر استفاده میشوند. ما میخواییم اکنون به آنها اشاره کنیم: دیوها، روحهای شریر و ارواح ناپاک. همچنین در اینجا درباره نوع خاصی از روح‌ها مانند روح ضعف یا روح ترس صحبت می‌شود. درسته؟ و مردی در کنیسه تحت تأثیر یک روح ناپاک بود و او فریاد برآورد. دقت کنید که منظور از او آن مرد نیست، بلکه آن روح است و می‌گوید ما را تنها بگذار ای عیسی ناصری. تو را با ما چه کار است؟ آیا آمده ای نابودمان کنی؟ می‌دانم کیستی، تو آن قدوس خدایی. دقت کنید روح‌های شریر فوراً متوجه شدند که عیسی کیست. یک سال گذشت تا شاگردان عیسی نیز متوجه بشوند که او واقعاً کیست، اما روح‌های شریر فوراً متوجه این موضوع شدند. آنها از عیسی ترسیدند. همچنین به ترکیب کلمات ما و من که بسیار خاص است دقت کنید. زمانی که عیسی با آن مرد دیوزده صحبت کرد به او گفت نامت چیست؟ و او پاسخ داد لژیون است، زیرا ما بسیاریم. استفاده از ترکیب من و ما یکی از خصیصه های روحای شریر است. آیه 25: اما عیسی او را نهیب زده و گفت خاموش باش و از او بیرون بیا. در ترجمه یونانی چنین میگوید دهانت را ببند و بیرون بیا. آنگاه روح پلید آن مرد را سخت تکان داد و نعره زنان از او بیرون آمد. دقت کنید که در اینجا تجلیات فیزیکی قابل رؤیتی رخ می‌دهد. این رفتاری نبود که در کنیسه‌ها رایج باشد. یک بار شخصی به من گفت در بسیاری از کلیساها کاری که با چنین شخصی انجام خواهند داد این خواهد بود که او را از کلیسا بیرون می‌کند. اما عیسی دیو را از آن مرد بیرون کرد. متوجه هستید؟ و آن مرد در کنیسه باقی ماند. سپس ما در آیه بعدی چنین می‌خوانیم: مردم همه چنان شگفت‌زده شده بودند که از یکدیگر می‌پرسیدند این چیست؟ تعلیم جدید و با اقتدار. او حتی به ارواح پلید نیز فرمان می‌دهد و آنها از او اطاعت می‌کنند. پس دیری نپایید که آوازه او در سراسر جلیل پیچید. بله،
این کاملا درست است. شرایط تغییر نکرده است. اگر شما در خدمتتان با روحهای شریر سر و کار داشته باشید و نشانه ظاهری آنها آشکار شود، شهرت شما فورا همه جا میپیچد. این مبحثی است که هنوز هم به طور شگفت‌انگیزی بر مردمی که شاهد آزادسازی هستند تأثیر میگذارد. آنچه میخواهم بر آن تأکید کنم این است که عیسی با آن مرد برخورد نکرد. او با آن روح شریری که در آن مرد بود برخورد کرد. شخص دیگری که در آن مرد بود و هیچ چیزی نوشته نشده که آن مرد قبلا رفتاری غیر طبیعی داشته است. متوجه هستید؟ این حضور عیسی و مس روح القدس است که بر او بود و آن باعث شد تا حضور نادیدنی آن دیو در آن مرد آشکار شود. و اما روز بعد در همان باب در آیه 32 الی 34 می‌بینیم که خدمت عیسی در این قسمت گسترده‌تر می‌شود. شامگاه پس از غروب آفتاب همه بیماران و دیوزدگان را نزد عیسی آوردند. اجازه دهید به این نکته اشاره کنم که من ترجمه واژه دیوزده را دوست ندارم. واژه یونانی این است: دایمونیزومیا. اگر قرار بود با حروف انگلیسی این واژه را بنویسم چیزی مانند این میشد: دیمن. ریشه کلمه است که از آن اسم دیمن مشتق شده است. متوجه هستید؟ بنابراین ایزومای فعل مجهول است به معنای دیوزده شدن. این بهترین ترجمه است. تحت تأثیر روح شریر قرار گرفتن. ترجمه دیوزدگی متاسفانه باعث ابهام در بسیاری از مردم گشت است. زیرا آنها میگویند که چطور ممکن است یک مسیحی دیوزده باشد؟ پاسخ من این است: یک مسیحی واقعی نمیتواند دیوزده باشد. مسیحی واقعی متعلق به مسیح است. با این حال در زندگی بسیاری از مسیحیان قسمت‌هایی وجود دارد که تحت تأثیر روح‌های شریر است، یعنی جاهایی که آنها مبتلا و تحت تأثیر دیوها هستند. قسمت‌هایی در زندگی و شخصیت آنها وجود دارد که در واقع خودشان کنترل کاملی بر آن ندارند. آنها در این قسمت‌ها تحت تأثیر روح‌های شریر هستند، اما شیطان صاحب آنها نیست. اگر راهی بود که من می‌توانستم مانع ترجمه را بردارم، بهتر میتوانستیم واقعیت را درک کنیم. درست است؟ شامگاهان پس از غروب آفتاب همه بیماران و دیوزدگان را نزد عیسی آوردند. به ندرت پیش میآید که تمایزی بین دیوزدگی و بیماری در عهد جدید وجود داشته باشد. عیسی نیز فرقی نمیبیند. عیسی به طور اجتناب ناپذیری با بیماران و دیوزدگان به یک گونه برخورد میکند. مردمان شهر همگی در برابر در گرد آمده بودند. عیسی بسیاری را که به بیماری‌های گوناگونی دچار بودند شفا داد و نیز دیوهای بسیاری را بیرون راند، اما نگذاشت دیوها سخن بگویند زیرا او را می‌شناختند. ترجمه هزاره نو و تحت و لفظی و ترجمه‌های مختلف انگلیسی از واژه بیرون کردن دیوها استفاده می‌کنند. ترجمه‌ای که من می‌پسندم واژه اخراج است. واژه‌ای که دارای معانی مختلف مذهبی نیست، واژه‌ای ساده، کاربردی و زمینی است. اگر شما دود را به داخل ریه هایتان بکشید، برای خلاص شدن از شر آن چیکار می کنید؟ آن را از ریه هایتان خارج می کنید. این عملی برخواسته از اراده شماست، اما جسم شما نیز درگیر است. و این واژه است که من دوست دارم از آن استفاده کنم و همیشه هم از آن استفاده می کنم. اما به نظر من این بهترین واژه برای این کار است. او روح‌های بسیاری را اخراج کرد، اما اجازه نداد که دیوها سخن بگویند زیرا او را می‌شناختند. دوست دارم آیه دیگری را نیز از این باب بخوانم. آیه 39: پس روانه شده در سراسر جلیل در کنیسه‌های ایشان موعظه می‌کرد و دیوها را بیرون می‌راند. در یکی از ترجمه‌های انگلیسی به نام فیلیپس چنین می‌نویسد: او به وعظ در کنیسه‌های ایشان و اخراج روح‌ها در سراسر جلیل ادامه داد. من به طور خاص این ترجمه را با آن خاطر دوست دارم که از کلمه ادامه داد استفاده کرده که بیانگر زمان افعال خاصی در زبان یونانی است. در این ترجمه این حقیقت مشخص می شود که این لحظه خاص و استثنایی نبود که تنها در یک کنیسه اتفاق افتاده باشد، بلکه کاری بود که وی در هر کنیسه انجام می داد. یعنی این دو کار، موعظه کردن و اخراج روح‌های شریر. می‌دانید بسیاری از افراد چنین فکر می‌کنند. خب می‌دانید هر از گاهی ممکن است موردی پیش بیاید که احتیاج باشد روح‌های شریر اخراج شوند. اما این شرایط بسیار نادر و استثنایی هستند. خب آنچه من باید به سادگی با آن اشاره کنم این است که عیسی با چنین افرادی روبرو نبود.
او با یهودیان ارتودکسی روبرو بود که هر شنبه در کنیسه جمع می شدند و بقیه هفته را به دنبال توجه به خانواده، رسیدگی به نوه هایشان، ماهیگیری و مغازه‌داری و کارهای دیگر مشغول بودند. آنها اساساً افرادی عادی، محترم و مذهبی بودند، اما در واقع آنها دارای مشکلات خاصی در زندگیشان بودند. همونطور که گفتم، قسمت‌هایی از زندگیشان وجود داشت که آنها خودشان نمی‌توانستند بر آنجا کنترلی داشته باشند. بنابراین این گونه فکر نکنید که اگر فردی احتیاج به آزادسازی دارد، حتما باید یک مجرم یا دیوانه باشد. این افراد ممکن است همان افرادی باشند که ما هر روزه با آنها برخورد می‌کنیم. آنها افراد منحصر به فرد و خاصی نیستند، بلکه افرادی خوب، محترم و شاید هم مذهبی هستند که ممکن است حتی در کلیسا شرکت کنند و حرفای درستی بگویند، اما در زندگیشان جای و قسمتی وجود داشته باشد که تحت تاثیر روحهای شریر باشد، قسمتی که آنها کنترلی بر آن ندارند. ممکن است این مشکل در نیازهای جسمیشان باشد، ممکن است در احساساتشان و ممکن است در فکرشان باشد. من بعداً به قسمت‌های مختلف این مشکل خواهم پرداخت، اما آنچه قبلاً گفتم را بپذیرید تا بسیاری از تعصباتی که مانع دیدن واقعیت این موضوع می‌شوند کنار بروند. خنده‌دار است، اما مردم یک ملت می‌توانند بپذیرند که مردم ملت دیگری ممکن است احتیاج به آزادسازی داشته باشند. من با این موضوع در دانمارک روبرو شدم. آنها به راحتی باور می‌کنند که آمریکایی‌ها به آزادسازی احتیاج دارند. می‌بینید؟ و آمریکایی‌ها هم باور دارند که آفریقایی‌ها احتیاج به آزادسازی دارند. من 8 سال از زندگی خود را در آفریقا گذراندم، اما باید به شما بگویم آنقدر که در آمریکا با دیوزده‌ها روبرو شدم، در آفریقا برخورد نکردم. تفاوت‌ها تنها تفاوت‌های فرهنگی است. افراد دیوزده خود را با محیط خود تطبیق می‌دهند. باشه، بیایید به تصویر دیگری از خدمات عیسی که تصویر یکسانی است نگاه کنیم. در واقع این قسمت همان واقعی که در لوقا 4:40 الی 41 آمده رو بررسی میکنه. این همون قسمت خدمات عیسی است که در مرقس باب اول نوشته شده. هنگام غروب همه کسانی که بیمارانی مبتلا به امراض گوناگون داشتند، آنها را نزد عیسی آوردند و او نیز بر یکایک ایشان دست نهاد و شفایشان داد. دیوها نیز از بسیاری بیرون می آمدند و فریاد کنان می گفتند. احتیاج نیست که بیشتر بخوانیم. ببینید، خدمات شفا و آزادسازی به یکدیگر تنیده شدند. مردم نزد عیسی آمده بودند زیرا بیمار بودند، اما در بسیاری از موارد شفای آنها مستلزم اخراج روح شریر بود و عیسی بر هر کدام از آنها دست گذاشت. نمیدانم الانم اینطور است یا خیر، ولی اوایل اینطور بود که در سنت پنتیکاستی دستگذاری بر شخصی که دیو زده بود غیر مجاز محسوب میشد و چنین مینمود که عیسی غیر کتاب مقدسی عمل کرده است. ولی من ترجیح میدم که از الگوی وی پیروی کنم، نه از یک سنت. اما اجازه بدید به باب دیگری از کتاب لوقا، یعنی باب 13 بریم. زنی را میبینید که دارای غوز کمر بود. در لوقا باب 13 آیات 11 الی 16 و پس از آن واقعه دیگری در کنیسه اتفاق می افتد. در آنجا زنی بود که روحی او را 18 سال علیل کرده بود و به هیچ رو توان راست ایستادن نداشت. دقت کنید که این مشکل او به خاطر روح شریر اتفاق افتاده بود، روحی که باعث شده بود بدن او خمیده شود و نتواند خود را صاف کند. چون عیسی او را دید، نزد خود فرا خوانده و گفت ای زن، از ضعف خود خلاصی یافتی. دقت کنید که واژه خلاصی یافتن نشان دهنده این است که گره‌ای و مشکلی در زندگی او وجود داشت. او این سخن را با ایمان گفت، اما چیزی در آن زمان تغییر نکرد. به این مسئله خوب دقت کنید. سپس بر او دست نهاد. دقت کنید، آن زن دارای روح ضعف بود، اما عیسی دست خود را بر او نهاد و بیدرنگ راست ایستاده و خدا را ستایش کرد. اما رئیس کنیسه از اینکه عیسی در روز شبات شفا داده بود خشمگین شد و به مردم گفت 6 روز برای کار دارید و در آن روزها بیایید و شفا بگیرید، نه در روز شبات. خداوند در پاسخ گفت ای ریاکاران، آیا هیچ یک از شما در روز شبات گاو یا الاغ خود را از طویله باز نمی کند تا برای آب دادن بیرون ببرد؟ آیا نمی بایست این زنران که دختر ابراهیم است و شیطان 18 سال اسیرش کرده بود در روز شبات از این بند رها کرد؟ او زن ایمانداری بود. او یک یهودی ایماندار بود، عضو کنیسه و دارای چنین مشکل فیزیکی وحشتناکی. پشت او خم شده بود. اصلا این مشکل جسمی نبود، بلکه این مشکل توسط روح ضعف در او ایجاد شده بود. همان لحظه که روح ضعف او را ترک کرد، او راست ایستاد و این چیز احتیاج به تمییز دارد.
من میخواهم تنها به این نکته اشاره کنم که برخی از مشکلاتی که ما آنها را جزء مشکلات جسمی میدانیم در واقع توسط روحهای شریر ایجاد شدند. عیسی همچنین با کری و کوری و لالی تحت عنوان مشکلات بیماری برخورد نمی کرد، بلکه او میدانست که توسط روحهای شریر ایجاد شدند. در بسیاری از موارد خدمت او برای شفای مردم با آزادسازیشان همراه بود. و اما بدون پرداختن به جزئیات باید به شما بگویم که همچین مواردی را من نیز در خدمت خود مشاهده کردم. سپس کمی جلوتر در لوقا باب 13 آیات 31 و 32 چنین می‌خوانیم: این آخرین قسمتی از خدمات عیسی در این بخش است که درباره اش صحبت خواهیم کرد. در آن هنگام چند نفر از فریسیان به نزد عیسی آمدند و گفتند: اینجا را ترک کن و به جای دیگری برو، زیرا هیرودیس می‌خواهد تو را بکشد. در جواب گفت: بروید به آن روباه بگویید امروز و فردا دیوار را بیرون می کنم و مردم را شفا می دهم و روز سوم کار خیش را به کمال خواهم رسانید. این عبارتی عبریست، امروز و فردا و روز سوم، به این معناست که از هم اکنون تا وقتی که کار به پایان برسد من این کار را انجام خواهم داد. بنابراین منظور او این است که من این دو کار را انجام خواهم داد، دیوار اخراج خواهم کرد و مردم را شفا خواهم بخشید. این آن طریقی بود که او خدمات خود را آغاز کرد و این آن طریقی است که او آن خدمات را ادامه می دهد و این روشی است که او کار خود را به پایان می رساند. قسمت اعظم خدمات او از ابتدا تا انتها شامل این کارها بود. احتمالاً یک سوم زمان خود را صرف شفای بیماران و اخراج ارواح می کرد. این دو کار آنقدر در هم تنیده شده بود که واقعاً تفکیک آنها غیر ممکن به نظر می رسد. اما چیز دیگری که می‌خواهم بگویم این است که در عهد جدید هیچ کس برای بشارت دادن نرفت مگر آنکه ابتدا به او این مأموریت داده شد که باید با روح‌های شریر برخورد نماید. این را به طور خلاصه برایتان به تصویر می‌کشم. هیچ مثالی در عهد جدید در این باره وجود ندارد. انجام این کار غیر کتاب مقدس است. بیایید به اعزام 12 شاگرد نگاهی بیاندازیم. متی 10:1. آنگاه عیسی 12 شاگرد را نزد خود فرا خواند و آنان را اقتدار بخشید تا ارواح پلید را بیرون کنند و هر درد و بیماری را شفا دهند. دقت کنید، اولین کاری که او انجام داد این بود که به شاگردان اقتدار برخورد با روح‌های شریر را بخشید و سپس چنین میگوید، آیه 5: عیسی این 12 تن را فرستاد و به آنها فرمود نزد غیر یهودیان مروید و به هیچ یک از شهرهای سامریان داخل مشوید. در این قسمت لیست اسامی در آیه 5 حذف شده است، اما با آنها گفت که نباید تنها موعظه کنند بلکه کار دیگری نیز باید انجام دهند. بله، این کار چه بود؟ بله، او گفت بیماران را شفا دهید، مردگان را زنده کنید، جزامی ها را پاک سازید و دیوها را بیرون کنید. تجهیز آنها و مأموریت آنها شامل این کارها بود. در لوقا باب 10 ما درباره 70 نفر دیگر که برای خدمت فرستاده می شوند این گونه می خوانیم: پس از آن خداوند 70 تن دیگر را نیز تعیین فرمود و آنها را دو به دو پیشاپیش خود به هر شهر و دیاری فرستاد که قصد رفتن به دانجا را داشت. و اما ما تنها با آیه 17 باز می‌گردیم به گزارشی که این 70 نفر با خود آوردند. آیه 17 چنین می‌گوید: آن 70 تن با شادی بازگشتند و گفتند: سرور ما، حتی دیوها هم به نام تو از ما اطاعت می‌کنند. چه چیزی بیش از همه آنها را تحت تأثیر قرار داده بود؟ بله، اینکه آنها بر دیوا اقتدار داشتند. آنها 12 نفر نبودند بلکه 70 نفر بودند. و سپس ما به مأموریت آخر در انتهای اناجیل میرسیم. پیش از همه در مرقس 16:15 و ادامه آن چنین میخوانیم: آنگاه به دیشان فرمود به سرتاسر جهان بروید و خبر خوش را به همه خلایق موعظه کنید. و این آیات همراه ایمانداران خواهد بود. نشانه اول چه خواهد بود؟ بله، به نام من دیوها را بیرون خواهند کرد و به زبانهای تازه سخن خواهند گفت. او تا مطمئن نشد که آنها یاد گرفتند چگونه با ارواح شریر برخورد کنند، آنها را به مأموریت نفرستاد. در نسخه دیگری از متی باب 28 در مأموریت بزرگ آیات 19 و 20 چنین میگوید: پس بروید و همه قومها را شاگرد سازید و ایشان را به نام پدر و پسر و روح القدس تعمید دهید و به آنان تعلیم دهید که هر آنچه به شما فرمان دادم به جا آورند. اینک من هر روز تا پایان این عصر با شما هستم. او با آنها گفت همه چیزی که به شما آموختم را به دیگران آموزش دهید. و یکی از چیزهایی که او به آنها آموخت این بود که بدانند چگونه با روح‌های شریر برخورد نمایند.
او گفت زمانی که شاگرد سازی می کنید آنچه من به شما آموختم را به دیگران آموزش دهید و آنها زمانی که شاگرد سازی کردند می بایست آنچه با آنها آموخته شده بود را آموزش می دادند. عیسی گفت من همواره تا انقضای عالم همراه شما هستم. او به هیچ وجه نمی خواست تغییری در این فرایند ایجاد کند. رویایی که او داشت این بود که همین کار از زمانی که او دنیا را ترک می کند تا زمانی که باز می گردد ادامه پیدا کند. این برنامه اوست. اما تراژدی که وجود دارد این است که کلیسا از این برنامه دور افتاده است. آنها پیشرفتی در این قسمت نکردند و نمی توانند این کار را نیز انجام دهند. آنها این خدمات را تنها تبدیل به فاجعه نمودند. در عهد جدید بجز خود عیسی یک نفر دیگر نیز وجود داشت که مبشر خوانده می شود. تنها یک نفر دیگر. من تعداد افرادی که رسول خوانده شدند را شمردم. آنها 28 نفر بودند. اما تنها یک نفر مبشر خوانده شد. آیا این قابل توجه نیست؟ ما نیز دوست داریم عنوان مبشر را به بسیاری از افراد نسبت دهیم. در کلیسای معاصر هر کسی که دعوت شبانی ندارد باید یک مبشر باشد. اساساً تنها دو گزینه وجود دارد. نام آن مبشر چه بود؟ چه کسی میتواند بگوید؟ بله، فیلیپ. و اما خدمات او در اعمال باب 8 نوشته شده است. اعمال 8:5. فیلیپوس نیز به یکی از شهرهای سامره رفت و مسیح را به مردم آنجا اعلام کرد. پیغام او بسیار ساده بود. پیغام او یک واژه بود. او در سامره مسیح را موعظه کرد و در راه غزه از عیسی می گفت. درست است؟ جماعت‌های مردم چون سخنان فیلیپوس را شنیدند، از آنجا که او دارای کمیته‌ای بسیار منظم و گروه پرستشی خوبی بود، خیر، و آیاتی را که از او صادر می‌شد دیدند، همگی به دقت به آنچه می گفت گوش فرا دادند. اولین معجزه او چه بود؟ زیرا ارواح پلید نعر زنان از بسیاری که بدانها گرفتار بودند بیرون می آمدند و شمار بسیاری از مفلوجان و لنگان شفا می یافتند. دقت کنید اولین کار او به عنوان یک مبشر این بود که روحهای شریر را اخراج کند. بنابراین من به شما بگویم الگوی مأموریتی که عیسی به شاگردان خود داد جایی در خادمین امروز باقی نمی گذارد که بدون تجهیز به ضد روحهای شریر برای بشارت اقدام نماید. فکر نمی کنم شما بتوانید در کتاب مقدس مثال این چنین بیابید. اکنون من می خواهم تعالیم عمومی درباره طبیعت روحهای شریر را به شما آموزش دهم. ابتدا به معنی واژه دیو می پردازیم و به روش های اشاره خواهیم کرد که می توانید بفهمید آیا آنها در زندگی شما یا دیگران عمل می کنند یا خیر. و البته همواره در این قسمت دعاهای تمیز ارواح و کلام علم نیز به کمک شما می آیند. به جز اینها در قلمرو روحانی علائم بسیار دیگری وجود دارند که می توانند به ما هشدار دهند که آیا در آنجا دیوی در حال کار کردن است یا خیر، چه در ما و چه در زندگی دیگران. پیش از همه باید بدانید که دیوها شخصیتهایی بدون جسم هستند که بسیار مشتاقند وارد جسمی گردند. باید این را درک کنید که در بیرون از بدن انسانها دیوها به هیچ وجه احساس رضایت ندارند. آنها دوست دارند که در جسم انسانها باشند، اما اگر نشد بودن در جسم یک خوک یا سگ یا حیوان دیگر را از بودن در بیرون از بدن ترجیح می دهند. آنها نمی خواهند خارج از جسم باشند. این برایشان زجرآور است. روحهای شریر دو هدف مشخص شده ای از سوی شیطان دارند. شماره 1. این که مانع شوند شما عیسی نجات دهنده را بشناسید و اگر در این کار موفق نشوند هدف شماره 2 آنها این است که مانع شوند شما به طور مؤثر به عیسی مسیح خدمت کنید. متوجه هستید؟ اگر در کار شماره 1 خود موفق نشوند تسلیم نخواهند شد. به هدف شماره 2 خود خواهند پرداخت. اکنون ما باید متوجه فرق بین نفس و روحهای شریر باشیم. نفس یعنی طبیعت فانی، گذشته و انسانیت کهنه ما. اما دیوها شخصیت‌هایی هستند که قسمت‌هایی از شخصیت شما را تسخیر می‌کنند. آنها را اینچنین با یکدیگر مقایسه می‌کنم. نفس مانند جسدی است و دیوها مانند لاشخورهایی که بر پیکر بیجانی فرود آمدند. متوجه هستید؟ اگر نفسی وجود نداشته باشد، لاشخوری نیز وجود ندارد. این تصویری واضح از موضوع است. اگر شما در کشوری زندگی کرده باشید که در آن لاشخور وجود داشته باشد، میدانید زمانی که موجودی در حال مردن است، در نقطه کوچکی از آسمان آنها ظاهر می شود و شروع به پرواز در آن حوالی می کند و پس از مدتی وقتی که به آسمان نگاه کنید میبینید 3 الی 4 لاشخور دیگر به آنها اضافه شد و همچنین به حیوانی که بر روی زمین در حال مرگ است نزدیکتر شدند.
هرچه حیوان به مرگ نزدیکتر باشد، لاشخورها نزدیکتر می شود. هر جا لاشهی وجود داشته باشد، لاشخورها آنجا گرد می آید. هر جا نفس اصلاح نشدهی وجود داشته باشد و گناهکار بودن و فانی بودن آن مشخص باشد، می توانید مطمئن باشید که در آنجا لاشخورها جمع خواهند شد. اما درمان این نکته کاملا متفاوت است با درمانی که برای نفس شما وجود دارد و آن چیست؟ بله، صلیب. درست است. غلاطیان 5:24. آنانی که به عیسی مسیح تعلق دارند، نفس را با همه هوس‌ها و تمایلاتشان بر صلیب کشیدند. راه حلی که برای دیوا وجود دارد چیست؟ بله، اخراج آنها. صحیح است. نمی توانید راه حل‌ها را با هم جابجا کنید. نمی توانید نفس را اخراج کنید و دیوها را مصلوب نمایید. بنابراین برای اینکه بدانید کدام درمان را استفاده کنید، باید بدانید که در مقابلتان چه چیزی وجود دارد. درست است؟ اما می توانم به شما بگویم که به طور کلی اگر شما یک مسیحی متعهد و صادقی هستید که کتاب مقدس خود را می خوانید و دعا می کنید و در مشارکت دائمی هستید و مشتاق خدمت به خداوند هستید، ولی در زندگی خود مشکلی دارید، شاید پای دیوی در میان باشد. اگر موضوع شما را رنج می دهد و باعث آزار شما می شود و شما را خار می کند، بسته و اسیرتان می سازد، شاید پای دیوی در میان باشد. اگر شما هر گونه راه حل را برای برداشتن آن پیموده اید، دعا کرده اید، روزه گرفته اید، خود را مرده انگاشته اید، اما هنوز نتوانستید آن مشکل را بردارید، تقریبا می توانید مطمئن باشید که با یک دیو سر و کار دارید. این مطلب را از روی تجربه می گویم. این موضوع مفصلی است و نمی توانم امروز صبح کاملا آن را باز کنم. اما آنچه من امروز در بقیه جلسه می خواهم به شما بگویم این است که به بعضی از مشخصه های فعالیت های روحای شریر اشاره کنم. به 9 فعلی اشاره خواهم کرد که مشخص کننده فعالیت‌های ارواح شریر هستند و اگر بیش از یکی از آنها در زندگیتان دیده می‌شود و یا این افعال شدید هستند، شما باید شروع به بررسی خود نمایید، چون احتمالاً شما به آزادسازی نیاز دارید. به یاد داشته باشید همه این فعالیت‌ها عملکرد یک شخصیت است، زیرا ما با شخصیت‌های روبرو هستیم که بدن ندارند. فعل اول وسوسه است. دیوا وسوسه می کنند. آنها مردم را به انجام کارهای شرورانه ترغیب می کنند و اگر وسوسه های خود را تحلیل کنید، در خواهید یافت که اغلب در حالت جملاتی به شما گفته می شود. یک مداد زیبای طلایی بر روی زمین افتاده است و شما در آنجا می ایستید و به آن نگاه می کنید. در همان موقع صدای به شما می گوید آن را بردار، هیچ کس نمی فهمد. دیگران نیز همین کار را می کردند اگر جای شما بودند. اگر خودکار تو بود، آنها برداشته بودند. میدانید این چیست؟ هر موجودی که صدایی داشته باشد یک شخصیت است و در پشت آن صدا دیوی است که شما را وسوسه میکند. آیا هیچ کدام از شما چنین تجربه ای نداشته اید؟ آیا فقط من چنین تجربه ای داشتم؟ شماره 2. روحای شریر ما را به سطوح میآورند. بسته به آنکه شما اهل کجا هستید، آنها شما را تحت نظر می گیرند، لحظات ضعیفتان را شناسایی می کنند و آنها می دانند که چگونه و چطور باید وارد عمل شوند. مثالی که اغلب آن را بازگو می کنم این است. کارمندی است که روز بعدی در محل کارش داشته و هیچ کدام از کارها طبق روال پیش نرفته. منشی هم کار درست را انجام نداده، کولرها هم خراب شدن و در راه بازگشت با ترافیک سختی برخورد کرده است و مجبور شده 1 ساعت در بزرگراه بماند و زمانی که به خانه باز می‌گردد، باور کنید یا نه، همسرش غذایش را هم دیر آماده می‌کند و بچه‌ها شروع به دویدن و جیغ زدن می‌کنند و زمانی که او از در وارد می‌شود، به اصطلاح از کوره در می‌رود. خب، دیو خشم که از صبح به دنبال او بوده، به یک بار وارد میدان می‌شود و پس از آن زنش تغییر خاصی در او احساس می‌کند. او هنوز هم همان پدر و همسر مهربان است، اما وقتهای خاصی وجود دارد که شخصیت دیگری کنترل او را به دست می گیرد. همسرش تغییر خاصی در چشمان او و نحوه نگاهش متوجه می شود، هرچند او هنوز هم همان کسی است که زن و بچه‌هایش را عاشقانه دوست دارد. اما زمانی که این حالت به سراغش می آید، زندگی را برایشان تبدیل به جهنم می کند. او پس از این بسیار خجالت زده و پشیمان می شود. او میگوید نمیدانم چه چیزی باعث شد که این کار را انجام دهم. خب، ما میدانیم این دیو خشم است. شماره 3. دیوها شکنجه میکنند.
کتاب مقدس درباره شکنجه کننده در متی باب 18 سخن میگوید. من ایمان دارم که آنها روحای شکنجه کننده هستند. در متی باب 18 در مثلی که در مورد خادم بیرحم گفته می شود، خادمی که قرض ناچیز فرد دیگری را نمی بخشد و توسط خداوند به دست شکنجه کنندگان سپرده می شود، این همان دیوا هستند که کارشان شکنجه است. من صدها مسیحی را دیدم که در دستان این شکنجهگران هستند. می دانید چرا؟ به خاطر عدم بخشش. اگر شما در قلبتان نسبت به کسی عدم بخشش داشته باشید، شما هدفی مجاز برای شکنجه کنندگان هستید و شیطان نیز متخصص این کار است. او می‌داند که کی اجازه دارد وارد شود. شکنجه ها انواع مختلفی دارند. اولین نوع شکنجه فیزیکی است. مثالی که من آن را امروز می‌خواهم بگویم آرتروز است. زمانی که به آرتروز نگاه کنید می‌بینید که شیطان دارد عمل می‌کند. پیچاندن، شکنجه کردن، فلج کردن و بستن. دوم شکنجه ذهنی، یکی از مثالهای متداول ترس از دیوانه شدن است. بنابراین این مشکل شما نیست، مشکل شما آن روح دروغگو و متهم کننده است که آرامش شما را گرفته و اطمینان از نجاتتان را می دزدد. شماره 4، این است که آنها افراد را مجبور به انجام کاری می کنند. فکر می کنم واژه مشخص تری از واژه بی اختیاری در این قسمت وجود ندارد. تقریبا هر چیزی که در آن بی اختیاری وجود داشته باشد در واقع مستعد آن است که روح شریری پشت پرده کار کند. اعتیاد به سیگار کشیدن یا الکل. اما بیایید خود را محدود به این دو مورد نکنیم. اعتیاد به خوردن نیز به همان اندازه شرارتبار است. شکم پرستی به اندازه اعتیاد به الکل می تواند مشکل ساز باشد. اما می دانید ما این شهوت را محترم می شماریم. اگر شما معتاد به الکل باشید نمی توانید عضو کلیسا باشید، اما شما می توانید یک شکم پرست باشید و به کلیسا بیایید. بی اختیاری های مختلفی هم وجود دارد، مثلا سخن گفتن بی اختیار یا حرافی. افرادی که نمی توانند سخن گفتن خود را متوقف کنند، آنها مشکل دارند و دیوها باعث ایجاد چنین مشکلاتی هستند. شماره 5، روحای شریر اسیر کننده. بله، این کلمه ای بسیار مناسب است. زمانی که شما در زمینه جنسی مرتکب گناهی می شوید و سپس توبه می کنید و نزد عیسی می روید و بخشش را دریافت می کنید، بعد از پاک شدن و عادل شمرده شدن، چنین احساسی در شما باید بیاید که گویی هرگز گناهی نکردید. اما اگر پس از همه این چیزها هنوز گرایش شدیدی برای تکرار آن گناه دارید، حتی با وجود اینکه از آن متنفر هستید، پس شما اسیر هستید. یکی از مثال‌های متداول آن خودارضایی است. امروزه برخی از روانپزشکان و برخی از مردم می‌گویند که خودارضایی مشکلی ندارد و به خاطر سلامت فیزیکی مفید است و من با آنها بحثی ندارم، اما هزاران نفر را می‌شناسم که معتاد به این کار هستند و از خود متنفرند و هر بار به خود می‌گویند که هرگز دیگر این کار را تکرار نمی‌کنند، ولی این تصمیم آنها هرگز عملی نمی‌شود، زیرا آنها اسیر هستند و دیوی وجود دارد که افراد را ترغیب به خودارضایی می‌کند. این کار بسیار متداول است. اجازه دهید پیش از آن که به ادامه این جلسه بپردازیم بگویم که این گناه دارای تجلیات به خصوصی است. آنچه برای چنین اشخاصی رخ می‌دهد این است که انگشتان آنها شروع به مورمور شدن می‌کند. افراد زیادی به من گفتند که برادر پرینس چه اتفاقی برای من دارد می‌افتد. انگشتانم مورمور می‌شود، گاهی بدنم خشک می‌شود و به سمت عقب خم می‌شوم و من در گوش آنها زمزمه می‌کنم مشکل تو خودارضایی است، از آن توبه کن. توبه کن و خون پاک کننده عیسی را بر خود اعلام نما و از آن آزاد شو. اما این روح بسیار سرکش است و حتی گاهی افراد انگشتانشان شروع به لرزیدن می کند، اما در نام عیسی می توانند از این روح آزاد شوند. و اما اگر شماره 4 و 5 را با یکدیگر ادغام کنید، مساوی است با انواع اعتیاد. بله، اجبار و اسارت. وقتی که آنها را در کنار یکدیگر قرار دهیم اعتیاد حاصل می شود. ما با انواع مختلفی از اعتیاد آشنایی داریم. برخی بسیار غیر طبیعی هستند. من و همسرم با زن جوانی که عضو کلیسای پنتیکاستی بود ملاقات کردیم که معتاد به بوی لاک ناخن بود. او تنها می‌خواست که لاک‌ها را بو کند. او به ما گفت زمانی که به قسمت لوازم آرایشی یک مغازه وارد می‌شود، دو گزینه بیشتر ندارد. یا باید لاک بخرد یا باید از مغازه فرار کند. زمانی که او از این روح آزاد شد، با فریاد و این سوانسو زدن او این دیو از او اخراج شد. می دانید اعتیادهای دیگری هم وجود دارد. متداول ترین نوع آن تلویزیون است. تلویزیون برای افراد همان نقشی را دارد که الکل می تواند برای یک الکلی داشته باشد.
آنها نمی توانند وارد اتاق شوند که تلویزیون باشد و آن را روشن نکنند. آنها حتی فکر نمی کنند که باید چه ببینند، اما باید همانطور که یک الکلی به مشروب خود می رسد، آنها هم به تلویزیون خود برسند. من فکر می کنم اگر ادامه پیدا کند، می تواند بیشتر از الکل برایشان مضر باشد. شماره 6. آنها آلوده می کنند. این روح‌ها باعث می شوند که شما احساس نجاست بکنید. مخصوصا زمانی که شما خداوند را پرستش می کنید، در همان لحظه که می خواهید وارد حضور خداوند شوید، باعث می شوند تا تصویری ناپاک یا کلماتی ناپاک در ذهن شما نقش ببندند. هر چیزی که زمان پرستش سر برآورده و در مقابل شما می ایستد، تقریبا بی قید و شرط از دیوار نشأت می گیرد. زمانی که می خواهید کتاب مقدس را بخوانید، یکی از مثالهای رایج دیو خواب است که عمل می کند. کتاب مقدس درباره روح رخوت سخن می گوید. آیا تا کنون افرادی را دیده اید که اگر بخواند کتاب خود را ساعت 10 بخوانند تا ساعت 10:15 خوابشان برده است؟ آنها اگر بخواند تلویزیون نگاه کنند، می توانند تا پس از نیمه های شب بیدار بمانند. خب این مسئله طبیعی نیست. در اینجا نیروی ماورا طبیعی عمل می کند که از تلویزیون دیدن آنها لذت می برد، اما از کتاب مقدس خواندن آنها متنفر است. متوجهید؟ خب شماره 7. آنها فریب می دهند. روحای شریف فریبکار هستند. من ایمان دارم که اساساً در پشت هر فریب دیوی قرار دارد و می دانید چه نکته‌ای در را بر روی فریب آنها باز می کند؟ غرور. من باور دارم فریبی وجود ندارد که از طریق غرور وارد نشده باشد. غرور ما را بی قید و شرط به سوی فریب هدایت می کند. شماره 8. آنها باعث ضعف می گردند. آنها مردم را مریض یا خسته می کنند. دیوهایی وجود دارند که خستگی ایجاد می کنند. به یاد می آورم یک بار با زنی ملاقات کردم که به من گفت نمی توانم بیشتر از این در این جلسه بمانم. بسیار خسته هستم. در همان لحظه احساس کردم که دیوی پشت این قضیه است و او را به چالش کشیدم و گفتم درست است. او همیشه خسته است. زمانی که بلند می شود خسته است، زمانی که به تخت خواب می رود خسته است، همیشه خسته است و دعا نمی تواند بکند. برای خواندن کتاب مقدسش نیز خسته است. این روحی است که روح‌های دیگر پشت سر آن مخفی می شوند و این روح‌ها قادر به کشتن هستند. به یاد بیاورید که شیطان یک قاتل است. او مردم را از لحاظ فیزیکی می کشد و روح مرگی وجود دارد که او را برای کشتن افراد می فرستد. اگر ما بخواهیم تمام این واژه‌ها را در یک کلمه خلاصه کنیم، آن کلمه بیقراری خواهد بود. افراد دیوزده در برخی از قسمت‌ها بیقرار هستند. انسانی که می‌تواند واقعاً استراحت کند و آرامش داشته باشد، احتمالاً احتیاجی به آزادسازی ندارد. و اما چیز دیگری که ما باید با آن اشاره کنیم، قسمت‌هایی است که روح‌های شریر در آنجا ساکن می‌شوند. این آخرین قسمتی است که به آن می‌پردازیم. امیدوار بودم که بتوانم به قسمت‌های بیشتری اشاره کنم، اما زمان زیادی نداریم. امثال 25:28 چنین می‌گوید: آن که بر نفس خود مسلط نباشد، شهری بی‌حصار را ماند که بدان رخنه کرده باشد. بنابراین این آیه طبیعت درونی و شخصیت انسان را به شهری تشبیه می‌کند. وقتی انسان هیچ دفاع روحانی ندارد، آن شهر نسبت به هر روح شریری که بخواهد وارد شود باز است. یک معتاد به مواد مخدر را در نظر بگیرید. این تشریح وضعیت اوست. هر چیزی که بخواهد میتواند وارد او شود، زیرا دیوارهای او فرو ریخته است. اما در یک شهر قسمت‌های مختلفی وجود دارد. قسمتی که مردم مرفه در آن زندگی می‌کنند و قسمتی که محله فقیرنشین است. محله‌ای که بانک‌ها و مراکز تجاری آنجا هستند و محله‌هایی که باشگاه‌های ورزشی آنجا قرار دارند و قسمتی که اقوام مختلف در آن ساکن هستند. زمانی که در شیکاگو زندگی می‌کردم، می‌دانید محله‌هایی وجود داشت که در آن فقط هلندی‌ها و یا فقط سوئدی‌ها یا یهودی‌ها زندگی می‌کردند. بنابراین در درون من و شما شهری با قسمت‌های مختلف و ویژگی‌های متفاوتی وجود دارد. متوجه هستید؟ من به شما لیست کوچکی از تمام قسمت‌ها می‌دهم. من یک روانپزشک حرفه‌ای نیستم. این لیست بر اساس تجربه چندین ساله من گردآوری شده است. قسمت اول، یعنی شماره 1، قسمت احساسات و اخلاقیات است. من این را توی پرانتز قرار می‌دهم، زیرا دسته‌های مختلفی از روح‌های شریر قرار دارند که هر کدام راه را برای دیگری باز می‌کنند. اگر با یکی روبرو شدید، باید شروع به گشتن به دنبال دیگری بکنید. اما دیدگاه شخصی من این است که در پشت هر احساس و خلق و خوی منفی یک روح شریر وجود دارد. خشم، ترس، تنهایی، بدبختی، دلسوزی نسبت به خود، غرور، حسادت، این لیست بسیار بلندی است.
اما این حقیقت که شما خشمگین میشوید لزوما به این معنا نیست که شما دیو خشم دارید. اما اگر خشم شما وارد آن لیستی میشود که ما حالات آن را بررسی کردیم، در آن صورت احتمال دارد شما دیو خشم داشته باشید. مشکلات دارای ریشه های خاصی هستند که بر اساس آن ریشه بقیه مشکلات رشد میکنند. فکر میکنم یکی از بزرگترین این ریشه ها طرد شدگی است. خود طرد شدگی انسان ها را به سوی یک سری مشکلات جدید هدایت میکند، یعنی تنهایی، بدبختی، دلسوزی نسبت به خود، افسردگی و ناامیدی. زمانی که تا این حد پیش رفتید، شما با یک یا دو راه روبرو میشوید. اگر رویی که درونتان وجود دارد منفعل باشد، با مرگ روبرو میشوید، و اگر فعال باشد، با خودکشی. به نظر من هر کسی که تاکنون دست به خودکشی زده، قطعا تحت تاثیر روح شریر این کار را انجام داده است. این نظر شخصی من است، نمیتوانم آن را ثابت کنم. مشکل متداول دیگری که وجود دارد سرکشی است که به انتقام، تنفر، خشم و خشونت می انجامد. و می دانید برای همین است که این روح شریر به طور متداول به عنوان سردسته روحهای شریر قلمداد می شود. شماره 2، ذهن است. به گونه ذهن ما نبردگاست. روحهای خاصی که بر ذهن ما تأثیر می گذارند شک، بی‌ایمانی، پریشانی، دودلی و جنون هستند. من به این نتیجه رسیدم افرادی که در فرقه های منحرف عضو هستند همیشه مشکل سردرگمی و افسردگی دارند. می توانید این مشکل را مشکل احساسی یا روانی بدانید، فرقی نمی کند، اما این مشکل در آنها وجود دارد. مشکل دیگری که وجود دارد مشکل زبان است. دیوهایی که بر زبان تأثیر می گذارند دارای ویژگی های خاصی هستند. اولین دروغگویی است. کتاب مقدس درباره روح دروغگویی صحبت می کند. افرادی هستند که نمی دانند که کی دروغ می گویند. من دوستی داشتم که این چنین بود. او مدیر شرکت فول گاسپل بیزنس بود و شخصیتا نیز یک بیزنسمن بود. او مسیحی بسیار خوبی بود و یک سخنور ماهر. در اتاق نشیمن ما می نشست و شروع به سخن گفتن می کرد و سخنان او جالبتر و جالبتر می شد. اما در این حال غیر ممکن تر و بعد سر من سوت می کشید و با خود می اندیشیدم آیا او به چیزی که می گوید باور دارد؟ و آیا من می توانم چیزهایی که می گوید را باور کنم؟ اما سخنان او گویی از حالت طبیعی به حالت ماورا طبیعی وارد می شد. آیا می دانید چگونه علت وارد شدن آن روح در زندگیش را کشف کردم؟ خب، او فرزند خوانده یک خانواده مرفه بود. آنها فرزند دیگری نداشتند. آنان هر آنچه داشتند را پای او گذاشته بودند. آنها می‌خواستند او همه چیز باشد و او فهمیده بود زمانی که با نمراتش به خانه برمیگشت آنها را ناامید می‌کرد، زیرا نمراتش بسیار بد بودند. زمانی که ناراحتی خود را ابراز کردند او با خود اندیشید که تلاش‌هایش هیچ نتیجه‌ای ندارد و همین باعث شد که او وارد حیطه دروغگویی شود. ایمان دارم که او نهایتاً آزاد شد، اما این مکاشفه خاصی بود که با آن دست یافتم. می‌دانید دروغگویان حرفه‌ای بسیار فریبنده هستند، زیرا آنها خود نمی‌دانند که دارند دروغ می‌گویند. آنها حتی می‌توانند از یک تست دروغ سنجی سربلند بیرون آیند. و دو روح دیگری نیز هست که بسیار به کلیسا رفت و آمد می‌کند، روح عیب‌جویی و غیبت. یک بار در یک جلسه کلیسایی بودم. زنی دیوزده نزدم آمد و به او گفتم مشکل تو عیب‌جویی است. زمانی که فرمان دادم ای روح عیب‌جویی از او خارج شو، 4 نفر در اطراف وی شروع به آزاد شدن از همان روح کردند. زمانی که خداوند مرا نجات داد، من اسیر کفرگویی بودم. تقریبا نمی توانستم بدون ناسزا سخن بگویم. سخنان زبانم بسیار ناپاک بودند و همواره بددهن بودم. شماره 4، موضوعی که هیچ کس در کلیسا دوست ندارد درباره آن سخن بگوید، یعنی روابط جنسی. از آنجا که این مسائل در کلیسا بررسی نمی شود، افرادی که دچار چنین مشکلاتی هستند نزد روانشناسان می روند و آنها چنین می گویند: خانم، شما مشکلی که دارید این است که عذاب وجدانهای الکی دارید و این عذاب وجدان شما ریشه در مذهبتان دارد. مذهبتان را کنار بگذارید، دیگر احساس گناه نخواهید کرد. البته همه آنها نیز چنین نمیگویند، ولی می توانم به شما بگویم اگر 10 سال است که در کلیسا هستید و هنوز هم احساس گناه می کنید، مشکل شما مذهبتان است. واقعا میگویم من اگر جای شما بودم به مذهب دیگری روی می آوردم. اگر روشی وجود داشت که من می توانستم آن را انجام دهم تا از احساس گناه آزاد شوم، حتما این کار را می کردم. اما حالا باید چیزهای مشخصی درباره روابط جنسی بگویم. پیش از هر چیز باید بگویم روابط جنسی شرارتبار نیست، بلکه نیکوست.
البته ما باید این سوء تفاهم را پاک کنیم. خداوند زن و مرد را به عنوان موجوداتی آفرید که احتیاج به روابط جنسی دارند و زمانی که او آفرید فرمود که همه چیز نیکوست، یعنی رابطه جنسی هم شامل آن می شد. یکی از بزرگترین مشکلات در زندگی ما این است که ما درباره روابط جنسی صادق نیستیم. از آن خجالت می کشیم. ما سعی می کنیم که خود را بیش از حد روحانی نشان دهیم و با این کار باعث بیشتر شدن مشکلاتمان می شویم. می توانم چنین بگویم که هر نوع اعتیاد به روابط منحرف جنسی ریشه در دیوها دارد. بدون استثنا خودارضایی، روابط جنسی نامشروع، جما، همجنسگرایی و هر گونه رفتار زنانه در مردان و هر نوع انحراف جنسی وحشتناکی که ما درباره آنها سخن نمیگوییم قطعا ریشه در دیوها دارد. پس از امروز دیگر خجالت نکشید و مشکلاتتان را بنیادی حل کنید. شماره 5 شهوت است. می توانستم روابط جنسی را در زیر مجموعه این قسمت قرار دهم، اما آنقدر مهم است که ترجیح دادم آن را جداگانه بررسی کنم. هر گونه تمایل و اشتیاق منحرف شده. ایمان دارم که اشتیاقها و تمایلات ما در ابتدا و به خودی خود سالم بودند، اما از طریق گناه و قدرت دیوها آنها منحرف شده و تبدیل به مسائلی ناسالم و مخرب گشتند. رساله اول یوحنا 2:26 درباره هوای نفس سخن میگوید و هوس‌های چشم. قدرت شریری وجود دارد که چشمان را کنترل میکند. برخی از مردان به زنان به گونه خاص نگاه میکنند. آنها به هیچ وجه نمیتوانند از این کار اجتناب نمایند. این دیوی است که بر چشمان آنها متمرکز شده است. همانطور که گفتم شهوت یکی از مثال‌های بسیار واضح از یک اشتیاق منحرف شده است. یک بار زنی 70 مایل را در برف و طوفان سنگین به سوی شیکاگو رانندگی کرده بود تا از این مشکل خود آزاد شود. او دختر یکی از شبانان کلیسای پنتیکاستی بود. مانند بسیاری از افراد که در این شرایط قرار می‌گیرند، او نیز علیه والدین و تفکر آنها سرکشی کرده بود. با مردی که نجات را نداشت ازدواج نموده بود و دچار بدبختی شده بود. او 3 بچه داشت. او به آنجا آمده بود تا از روی شهوت و شکم‌پرستی آزاد شود. و بعدها به من گفت برادر پرینس، هیچ کس نمیتواند به من بگوید که این مسئله حقیقت ندارد. برای من این آزادسازی مانند وضع حمل بود، آن هم نه یکی بلکه 3 تا. و سپس او به من گفت آنقدر در خوردن خود بی اختیار بودم که حتی غذا را از بشقاب فرزندانم میکشیدم و آن را میخوردم، حتی با وجود اینکه میدانستم فرزندم به آن غذا بیشتر از من احتیاج دارد. متوجهید؟ خب بیایید درباره انواع اعتیادها سخن بگوییم. اعتیاد به علت ناکامی و درماندگی رشد می کند. آنها شاخه‌هایی هستند که بر ساقه‌ای قرار گرفتند. اگر شما تنها به اعتیاد بپردازید، مشکل را حل نکرده اید. به عنوان مثال اعتیاد به الکل و خوردن را در نظر بگیرید. زنی بود که همسرش با زن دیگری ارتباط داشت. خب همسر او به او اهمیت نمیداد و به اندازه کافی به او خرجی نمیداد. خب او دچار درماندگی و عجز شده بود و باید با چیز خود را آرام می ساخت. او همیشه در اتاق پذیرای قدم می زد و به سوی کمد مشروبات الکلی می رفت و او کم کم تبدیل به یک فرد الکلی شد. زن دیگری عضو کلیساست. خب شوهرش دقیقا همین کار را با او انجام می دهد. اما برای آن زن رفتن به سوی کمد مشروبات الکلی بهای سنگینی دارد. بنابراین او به کجا می رود؟ بله، به آشپزخانه می رود و در یخچال را باز می کند و تبدیل به فردی که معتاد به غذا خوردن است می گردد. تفاوت میان این دو بسیار کم است. واقعا می گویم در هر دوی این موارد برای کمک به آنها باید با ریشه درماندگی آنها که در واقع نگرششان نسبت به شوهرشان است برخورد شود. درست است؟ خب باید به ادامه لیست بپردازیم. شماره 6، همه مذاهب رمزی. من تنها می نویسم مذاهب رمزی، اما این قلمرو بزرگی است. تمام قسمت‌های این قلمرو شرارتبار است، حتی قسمت‌های محترم آن. اجازه دهید به شما بگویم که به هیچ وجه شما را تشویق نمی‌کنم که به تمرینات یوگا بروید. من سالها یوگا کار کردم و تمرینات پوچی را مرتباً انجام می‌دادم، اما می‌توانم بگویم که به هیچ وجه به سراغ آن باز نخواهم گشت. شما برای سلامت جسمتان احتیاج نیست که بر یوگا تکیه کنید. خداوند به شما سلامت جسمی عطا خواهد کرد. فقط می‌خواهم به شما بگویم که تمامی مذاهب رمزی گودال تاریک و عمیقی هستند.
این مذاهب همان غارهایی هستند که تمامی پله ها و جای پاها به صورت سرازیری و به سمت داخل هستند و هیچ کدام به سمت بیرون راه ندارند. شماره 7. تمامی ادیان، اسلام، مرمونیسم، شاهدین یهوه، بودیسم، هندویسم و در برخی از قسمت ها یهودیسم. مذهب دروغینی وجود ندارد که دیوی پشت سر آن وجود نداشته باشد. شیطان در زمینه ایجاد مذاهب یک استاد است و این هیته اصلی ترین هیته است که او عمل می کند. شماره 8. تمامی بدعت ها. و منظورم از بدعت ها تمامی جهانبینی هایی است که جدای از ایمان واقعی مسیحی هستند. بیایید لحظه به اول تیموتائوس باب 4 برگردیم. اما روح آشکارا میگوید، روح در زبان انگلیسی با حرف بزرگ به معنای روح القدس است. در اینجا روح به طور آشکار بیان میکند که در زمانهای آخر، یعنی روزهایی که ما هم اکنون در آن زندگی میکنیم، برخی از ایمان روی گردان شده. از چه ایمانی؟ از ایمان مسیحی. چرا؟ زیرا از ارواح گمراه کننده و تعالیم دیوها پیروی میکنند. زیرا این واقعه امروزه به صورت گسترده‌ای رخ میدهد. او ادامه داده و چنین میگوید، او چندین مثال از اشتباهاتشان میآورد. این تعالیم را دروغگویان و ریاکارانی میآورند که وجدانشان بی‌حس شده است. ایشان ازدواج را منع میکنند و به پرهیز از خوراکهایی فرمان میدهند که خدا آفریده و مؤمنان که از حقیقت آگاهند با شکرگزاری از آن بهره مند میشوند. مخصوصا در قسمت غربی ایالات متحده آمریکا صدها هزار نفر وجود دارند که این موضوع درباره آنها صادق است. آنها میخواهند فوق‌العاده روحانی باشند. بنابراین تصمیم میگیرند که ازدواج نکنند و اگر ازدواج کردند با همسرشان ساکن نمیشوند و در مورد آنچه میخورند به صورت افراطی حساسیت دارند. البته من نیز اعتقاد دارم که ما باید حکیمانه بخوریم، اما از این چیز مذهب درست نمی‌کنم. متوجه هستید؟ لحظه‌ای که این مسائل حالتی مذهبی به خود گرفت، شما در معرض خطر یک دیو قرار می‌گیرید و متوجه خواهید شد افرادی که به دنبال رسومات زودگذر تغذیه هستند نمی‌توانند در مورد هیچ موضوع دیگری به جز این مطلب سخن بگویند. این نشانه دیگری از دیوزدگی است. فرقی نمی کند که در مورد چه چیزی سخن می گویید، چون نتیجه همواره به غذا خوردن خواهد رسید. این را نخورید، آن را نخورید. خوراکهای بسیاری وجود دارند که من آنها را نمی خورم، اما من از این مطلب مذهب درست نمی کنم. متوجه هستید؟ شماره 9. هیته بدنهای فیزیکی ما. ما با مثالهای بسیاری در اناجیل برخورد میکنیم. مسائل خاصی وجود دارند که فکر میکنم به طور عادی شرارتبار هستند. هرگز واژه همیشه را در این باره به کار نخواهم برد. اولین چیزی که میخواهم در این لیست قرار دهم بیماری سر است. میدانم که افراد بسیاری از این بیماری آزاد شدند. من و رود در 2 سال گذشته در کنتاکی بودیم و شهادتی شنیدم که باعث برکتم شد. زنی نزد من آمد که حدوداً 40 ساله بود به همراه دختر 18 سالش. او گفت: برادر پرینس، 10 سال پیش شما برای من دعا کردید و من از روح سر آزاد شدم. این دختر من است و اون نیز همین مشکل را دارد. لطفاً برای او دعا کنید. از آن شهادت بسیار خوشحال شدم. ما برای دختر دعا کردیم و شکی ندارم که اون نیز آزاد شد. افراد بسیاری را دیدم که وقتی با بیماری سر به عنوان یک روح شریر برخورد کرده ایم، آن افراد آزاد شدند. اگر شخصی در جلسه نزد من بیاید، من به او میگویم اکنون باور دارم که این یک روح شریر است و آماده هستم تا فرمان دهم که او خارج شود. و از او میپرسم آیا میخواهید این کار را انجام دهم؟ آیا آماده هستید؟ زیرا مهم است، چون نبردی رخ میدهد که ممکن است درگیری و کشمکش در آن وجود داشته باشد. اگر نخواهید این کار را انجام نخواهم داد. برخی میگویند بله و برخی میگویند نه. تا اینجا توانستیم تا این مبحث به پیش برویم که با فعالیت‌های اولیه روح‌های شریر آشنا بشیم. فکر می‌کنم 9 فعل در آن قرار دارند و این همان هیته‌هایی هستند که دیدم روح‌های شریر در این هیته‌ها عمل می‌کنند. می‌دانید شخصی ممکن است در قسمت روابط جنسی کاملاً پاک باشد اما به مذهب دروغین گرفتار باشد. ممکن است شخصی در فکرش تحت تسخیر هیچ روح شریری نباشد اما در احساسات خود گرفتار باشد. یا بیایید بگوییم ممکن است شخصی در بدعتی گرفتار باشد اما کاملا سالم باشد. متوجهید؟ بنابراین روح‌های شریر در همه این حیطه ها ممکن است عمل کنند. خب این انتهای جلسه اول است. خداوند ما را کمک کند که بتوانیم این مطلب را در جلسه دوم تمام کنیم. خداوند همه شما را